أشهد أن محمدا رسول الله. این ظلم عظیم مسلط بر عالم، این سلطه‌های ناحق، این زورگویی‌ها در سطح جهان به ملت‌ها، این ریختن خونه‌های به ناحق، این پامال کردن شریفترین و عزیزترین ارزش‌های انسانی، این دروغ‌ها و تزویرهایی که سردمداران استکبار عالمی هر روز تحویل بشریت میدهند، این همه بدی، این همه استثمار و ظلم یک انسانی را که یک چشمه امیدی در دل نداشته باشد به طور طبیعی مایوس میکند. لذا به سمت پوچی کشیده می شود نسل جوان. دختر و پسرها در کشورهای غربی، بسیاری از آنها به سمت بیهودگی و بی‌اعتنایی به مظاهر زندگی و پوچی و غرق شدن در شهوات آنی کشیده می شوند. این بر اثر یأس است. اما آن ملتی که امید دارد به آینده، می‌داند که روزگار ظلم و ستم و زورگویی و تجاوز و طغیان و استکبار با همه حجم عظیمی که امروز در جهان به وجود آورده است، یک روزگار تمام شدنی است. قبل از دوران مهدی موعود آسایش و راحت طلبی و عافیت نیست. والله لتمحصن در روایات، والله لتغربلن، به شدت فشار داده میشید، امتحان میشید. امتحان کجاست و کی است؟ اون وقتی که میدانی است، میدان مجاهدتی است. در میدانهای مجاهدت قبل از ظهور مهدی موعود انسانهای پاک امتحان می شوند، در کوره های آزمایش وارد می شوند و سربلند بیرون می آیند و جهان به دوران آرمانی و هدفی مهدی موعود ارواحنا فداه روز به روز نزدیکتر می شود. دورانی که در آن اندیشه بشری و عقول بشر از همیشه فعالتر و خلاقتر و آفریننده تر است. دورانی که ملت‌ها با یکدیگر نمی جنگند. دست‌های جنگ افروز عالم، همانهایی که امروز می‌بینید چگونه جنگ‌های منطقه‌ای را و جنگ‌های جهانی را در گذشته به راه انداختند و می‌اندازند. این جنگ‌ها در آن دوران دیگر نیست. صلح است، امنیت کامل است در مقیاس عالم. باید برای آن دوران تلاش کرد. این اون امید بزرگ است